سلام بچه‌ها، خوبید؟ میخواستم توی این ویدیو قبل از اینکه در واقع آموزش بعدی رو شروع کنیم یک تشکر خیلی خیلی ویژه ازتون داشته باشم. استقبال توی این یک هفته بعد از پست کردن چند تا ویدیو انقدر خوب بوده که واقعا منو هیجان زده کرده، باعث میشه با انرژی بیشتری ادامه بدم. مورد دوم این که میخواستم در واقع یه توضیحی در رابطه با روال ویدیوها بهتون بدم. روال ویدیوها به این صورته که ما احتمالاً 10 تا یا حالا کمتر یا بیشتر ویدیو در رابطه با ویژوال اسکریپتینگ یا همون در واقع سیستم بلوپرینت آنریل انجین خواهیم داشت، واسه اینکه یک دید کلی از بلوپرینت داشته باشیم. چون این دید کلی و این دانش در واقع اولیه واسه کار کردن با بلوپرینت لازمه که بعدا ما تیکه هایی از در واقع پروژه که توی ذهنمون هست رو میخوایم کنار هم دیگه بچینیم. پیش نیازش دونستن یه دانش کلی در رابطه با بلوپرینته و بعد از اینکه در واقع این بلوپرینت رو ما تمومش کردیم و رپاپ کردیم و گذاشتیمش کنار، بعد میایم یک پروژه‌ای رو با هم دیگه انتخاب میکنیم و اون پروژه رو حالا طبق اگر که مثلا بچه‌ها توی کامنت ها یا حالا جای دیگه ای که با هم دیگه در ارتباط هستیم نظرشون رو بگن، ما میایم حالا مثلا یک تمپلت واسه پروژه‌مون انتخاب میکنیم، سوم شخص، اول شخص، حالا یا هر مدل بازی دیگه‌ای که توی ذهنتون هست و میایم اون کار رو در واقع روی اون پروژه پیاده میکنیم. مورد سوم که میخواستم بهش اشاره کنم اینه که یکی از دلایل ساخت این دوره‌های آموزشی ساختن یک کامیونیتی منسجم فارسی زبانه. ما کامیونیتی فارسی زبان زیاد داریم ولی خب همه از هم دیگه جدا افتادیم و هر کسی داره توی جزیره خودش دور افتاده، داره کار خودش رو انجام میده و در واقع اون همبستگیه رو ما نداریم، مثل چیزی که توی کامیونیتی های انگلیسی زبان یا بقیه کشورها داریم میبینیم. و رو همین حساب میخواستم ازتون خواهش کنم که به کانال تلگرام یا به گروه تلگرام که توی دسکریپشن براتون لینکش رو میذارم جوین بشید تا بتونیم همدیگه رو پیدا کنیم و این هرچی ما ارتباط رو بیشتر کنیم و بستش بدیم، افراد بیشتری رو میتونیم بشناسیم، با افراد بیشتری میتونیم لینک بشیم، از طریق اون افراد میتونیم در واقع رنج کانکشنمون رو گسترش بدیم و باز افراد پخته تر و حرفه‌ای تری رو توی این زمینه پیدا کنیم، مثل همون جوری که من خودم کامیونیتی در واقع خودم رو ساختم و تونستم به اولین بازی پابلیش شدم توی استیم برسم. این اتفاق زمانی افتاد که من افرادی که میشناختم رو گسترش دادم و قدرت واقعی و میزان اثر بخشی واقعی توی این حوزه کاری زمانی مشخص میشه که شما افراد بیشتری رو بشناسید. پس ازتون خواهش میکنم که توی گروه تلگرام عضو بشید، بیاید با هم دیگه صحبت کنیم، گپ بزنیم. من همیشه آنلاینم، همیشه میتونیم با هم دیگه اینتراکشن داشته باشیم و همین دیگه. دمتونم گرم. بریم ویدیو رو با هم دیگه ببینیم. خب، خوش اومدید به ویدیوی جدید. در ویدیوی قبلی ما دیدیم که چطور میتونیم این جام‌های آتش رو بسازیم و روی این سکوها بذاریمشون و اگر من بازی رو ران کنم یک نمای خیلی خیلی زیبا با افکت آتیش و صدای آتیش خواهیم داشت. توی این جلسه میخوایم یک کار هیجان انگیز سر بکنیم. میخوایم کاری کنیم که وقتی پلیر به یکی از این جام‌های آتش نزدیک میشه، جام از حالت خاموش به روشن تبدیل بشه و VFX آتیش و صدا پلی بشه. برای این کار ما بایستی بریم سراغ ایونت گراف. ایونت گراف رو من میگیرم و میارمش وسط. توی جلسه قبلی ما ویوپورت رو با هم دیگه چک کردیم، چطور میتونیم کامپوننت های مختلف رو به در واقع اکتورمون اضافه کنیم و توی این جلسه میخوایم توی ایونت گراف بیایم و اولین جلسه رسمی کد نویسیمون رو با هم دیگه بررسی کنیم. منتها قبل از اینکه بریم سراغ ایونت گراف چند تا کار میخوایم اینجا انجام بدیم.
و یه مقداری پنل My Blueprint رو هم بهتر بشناسیم. پنل My Blueprint یه اشاره کردم توی ویدیو قبلی بهش، اما پنل Blueprint جاییه که شما در واقع به تمامی اجزای تشکیل دهنده اکتورتون دسترسی دارید. به عنوان مثال شما هر کامپوننتی که به اکتورتون اضافه کنید، متغیر مربوط با اون کامپوننت اینجا براتون نمایش داده میشه و ما توی این جلسه قراره با متغیرها زیاد کار کنیم. در قسمت بالا گراف رو میبینید. گراف ها دقیقاً نمایانگر تعداد ایونت گراف هایی هستن که ما توی بلوپرینتمون داریم. حالا این ایونت گراف ها به چه دردی میخورن و دقیقاً چی کار میکنن؟ فرض کنید که من ایونت گراف رو باز میکنم اینجا. شما به صورت پیش‌فرض یه تعداد نود دارید اینجا. این نودها در واقع تشکیل دهنده ساختار کد ما هستن. حالا من اولین کاری که میکنم اینه که اینا رو پاک میکنیم و از 0 شروع میکنیم به ایجاد کردن نودها. داشتن یک دونه ایونت گراف یا چند تا ایونت گراف کاملا بستگی به خودتون داره. داشتن یه دونه ایونت گراف باعث میشه که تمام کد شما توی در واقع یک فولدر یا روی یک گراف ساخته بشه و دسترسی بهش خب یه جورایی هم راحته هم سخته. راحت از این بابت که تمام کد شما یک جاست، سخت از این بابت که زمانی که ما تعداد نودهامون و تعداد در واقع خطایی که نودها رو به هم دیگه وصل کرده وقتی خیلی زیاد میشه، اصطلاحاً بهش میگن اسپاگتی گراف، یعنی گراف شما تبدیل به اسپاگتی خیلی در هم و بر هم میشه و ما اینو نمیخوایم. اینجاست که داشتن تعداد گراف های مختلف برای کاربردها یا فانکشن ها یا کد های خاص به کار میاد. ما یه ایونت گراف اصلی داریم که شما اینو نمیتونید پاکش کنید، نمیتونید رینیمش کنید، اما اگر بخواید ایونت گراف های دیگه ای رو اضافه کنید از دکمه در واقع add new graph هر تعداد گراف جدیدی که بخواید میتونید اضافه کنید و به این صورت میتونید کدتون رو مجزا از هم دیگه نگه دارید. اما واسه کامپایل کردن کدها و واسه ران کردن بلوپرینتتون اصلا مهم نیست چه تعداد ایونت گرافی داشته باشید. این فقط بیشتر برای تمیزی کار و جلوگیری از بی‌نظمی توی نودها و کد هاست. من میام ایونت گرافی که ساختم رو پاک میکنم، کامپایل میکنم. شما برای ران کردن کدتون حتما بایستی همیشه قبل از ران کردن کد کامپایل رو بزنید، پروژه رو بلوپرینت رو سیو کنید و بعد برید کدتون رو از توی ویوپورت یا حالا از توی در واقع همین صفحه بلوپرینتتون ران کنید. یه کاری که خیلی کمک میکنه به شما واسه در واقع سیو کردن تایم اینه که به جای اینکه کامپایل رو بزنید و سیو کنید، بیایید از این 3 نقطه Save on Compile رو باز کنید و On Success Only انتخاب کنید. این چی کار میکنه؟ این کار میکنه که زمانی که شما کامپایلتون موفقیت آمیز بود، یعنی هیچ پیغام خطایی نداد و کدتون هیچ خطای منطقی توش نبود، میاد همزمان که کامپایل میکنه بلوپرینت رو سیو هم میکنه واسه شما. پس این خیلی آپشن کاربردی هست. برای اینکه ما بخوایم جام آتشمون رو به صورت داینامیک در بیاریم، یعنی زمانی که کاراکتر ما نزدیک جام آتش میشه و ما بخوایم جام آتشمون شروع به سوختن کنه، آتیشش روشن بشه و صدای آتیشش هم پلی بشه، ما با مفهومی کار داریم به اسم کولیژن. کولیژن رو جلسه قبلی بهش اشاره کردم. اینکه چی کار میکنه کولیژن؟ زمانی که ما اینتراکشن داشته باشیم با کولیژن میتونیم در واقع یه سری رفتارهای خاصی رو روی اکتورمون پیاده کنیم. امروز هم میخوایم همون کارو بکنیم. واسه اینکه من بتونم به کولیژن اکترم دسترسی داشته باشم، میام و روت اکتر رو عوض میکنم
برای این کار چیکار میکنم؟ میام از دکمه اد کلیژن رو سرچ میکنم. انواع مختلفی از کلیژن رو به من میده. باکس کلیژن یه کلیژن در واقع به صورت باکس هست، به صورت بسته‌ای هست. بیام توی ویوپورت تا راحت‌تر دیده بشه. اگه من باکس کلیژن رو ایجاد کنم، یه کلیژن به این صورت به من میده. کپسول کلیژن یه کلیژن به صورت کپسولی به من میده. و چیزی که من امروز لازمش دارم یه سفیر کلیژن هست که در واقع یه کلیژن به صورت حالا استوانه‌ای به من میده. این کلیژن رو من میتونم خب قبل از اینکه من این کلیژن رو بیام و تبدیلش کنم به روت اصلی بلوپرینتم، میام و سایزش رو به مقدار دلخواه تغییر میدم. از پنل دیتیلز کلیژن رو انتخاب میکنم. از پنل دیتیلز میام و شعاع کلیژن رو بیشتر میکنم تا زمانی که به اندازه دلخواه من برسه. من میخوام کلیژن من ابعادش جوری باشه که زمانی که پلیر در نزدیکی کلیژن قرار میگیره، در نزدیکی جام قرار میگیره، کلیژن بتونه حضور پلیر رو سنس کنه و کد مربوط به اون رو اجرا کنه. فکر میکنم 100 کافی باشه. حالا بعدا میتونیم اضافهش کنیم. حالا محض اطمینان یه مقداری بیشترش میکنم، 120. بعد از اینکه ابعاد کلیژنم رو اونجوری که خواستم تنظیم کردم، میام کلیژن رو میگیرم، درگ میکنم روی دیفالت سین روت. دیفالت سین روت من رفت، به جاش کلیژن سفیر ریپلیس شد و الان سفیر من تبدیل شد به روت اصلی بلوپرینتم. مورد دوم که من جلسه قبلی یادم رفت بهتون بگم اینه که ما در واقع این جلوه ویژه صدا رو میخواییم که زیر مجموعه گابلت باشه. پس میگیریم و درگش میکنیم روی گابلت. ما میخواییم که آتیش زمانی که پلیر بهش نزدیک میشه روشن بشه. پس باید وقتی که بازی رو ما ران میکنیم این آتیش ها فعال نباشه. میام فایر رو انتخاب میکنم. پارتیکل فایر رو انتخاب میکنم و از پنل دیتیلز تایپ میکنم اکتیو. آتو اکتیویت رو آف میکنم. همین کار رو برای صدا انجام دادیم، برای پارتیکل آتیش هم انجام میدیم و دوتاش رو آتو اکتیویت رو غیر فعال میکنیم. کامپایل میکنم، ران میکنم بازی رو و میبینیم که دیگه نه پارتیکل و نه صدا ران نمیشن. خب 2 مرحله از کار رو انجام دادیم. مرحله بعدی جاییه که دستورات منطقی ما توی کد اتفاق میفته. میایم سراغ ایونت گراف. قبل از اینکه کد نویسی رو توی ایونت گراف شروع کنیم، نویگیت کردن توی ایونت گراف رو باید بدونیم. نویگیت کردن دقیقاً مثل ویوپورت آنریل، همونطور که شما راست کلیک رو نگه می‌دارید و میتونید نویگیت کنید به صورت 3D. توی ایونت گراف هم دقیقاً همونطور میتونیم ما نویگیت کنیم ایونت گراف رو. راست کلیک رو نگه می‌داریم و اینجا ویو که ما داریم یه ویو 2D هست، میتونیم بالا پایین چپ راست حرکت کنیم توی ایونت گرافمون و برای انتخاب کردن نوت‌ها از چپ کلیک استفاده میکنیم. برای جابجا کردن نوت‌ها از پوینت اند درگ استفاده میکنیم، یعنی چپ کلیک رو میزنیم، نگه میداریم و نود رو توی ایونت گرافمون حرکت میدیم. این نویگیشن ساده ایونت گراف رو حتما چند بار تمرین کنید چون خیلی کمکتون میکنه به سرعت کد نویسیتون توی بلوپرینت. حالا جاییه که کد نویسی ما
شروع میشه. ما واسه این که پلیر ما، کاراکتر ما بتونه اینتراکشن داشته باشه با جام آتش ما، یه کلیژن معرفی کردیم. کاری که من میخوام بکنم اینه که یک کدی رو بنویسم تا شامل هم این کلیژن و هم شامل کاراکتر پلیر ما باشه. منتها قبل از اون اگه من پلی رو بزنم میبینیم که ما یک دوربین آزاد داریم اینجا. ما پلیری نداریم که بخواد توی مپ این ور اون ور بره و ما کلیژن رو بهش ریفرنس بدیم. این به این دلیله که توی ویوپورت اگر بیایم به پنل سمت راست ورد ستینگ رو انتخاب کنیم میبینیم که گیم مود اوورراید ما نان هست. اگر این ورد ستینگ رو از اینجا ندارید میتونید بیایید از ویندو سرچ کنید ببینید که ورد ستینگتون تیکش خورده یا نه. اگر تیکش نخورده تیکش رو بزنید. من اگر این بزنم ورد ستینگ من اینو باید ببندم. اول ورد ستینگ رو میزنم و دوباره میاد. گیم مود چی هست؟ گیم مود در واقع فایلی هست که دارای یه سری اطلاعات خاص برای ران کردن بازیمون هست. به عنوان مثال نوع پلیر یا بلوپرینت مربوط به پلیر توی گیم مود ما تعریف شده. هات کلاس رو بعداً باش در آتش صحبت میکنیم. پلیر کنترلر رو هم همینطور، گیم استات هم همینطور، پلیر استات هم همینطور و اسپکتاتور کلاس هم همینطور. حالا ما گیم مود رو از کجا بیاریم؟ اگه یادتون باشه تمپلت سوم شخصی که ما اضافه کردیم به پروژه، اگه بریم توی فولدرش و بلوپرینتاش رو باز کنیم میبینیم که اینجا یه third person game mode برای ما از پیش تعریف شده وجود داره. میتونیم از این استفاده کنیم یا میتونیم گیم مود خودمون رو بسازیم. توی جلسات آینده وقتی که یه مقداری کورس بیشتر پیش بره حتما ساخت گیم مود و تنظیمات مخصوص به گیم مود رو با هم دیگه بررسی میکنیم. برای این جلسه ما میایم و از همون گیم مودی که برامون در واقع توی اون تمپلت سوم شخص وجود داره استفاده میکنیم تا یه مقداری کارمون سریعتر بشه. من از دراپ داون میام و third person game mode رو انتخاب میکنم و میبینیم که تمام فیلدهای مربوط به default pawn class, hot class, player controller class و مابقی فیلدها به صورت اتومات برای ما پر میشن. دوباره برمیگردم اینجا گیم مود رو باز میکنم. Open full blueprint editor. البته نیازی به این کار نبود اما خب توی پنل دیتیلز اگر ببینیم این کلاس ها دقیقاً همونایی هستن که ما داریم اینجا میبینیم. پس گیم مودمون رو آوردیم. اگر الان من پلی رو بزنم میبینیم که پلیر ما از پروژه سوم شخص توی لول ما ظاهر شد و با دکمه های WASD و موس میتونم اینو حرکتش بدم و توی مپ نویگیت کنم. خب ما پلیر رو داریم، اکتر رو داریم. حالا باید چیکار کنیم؟ باید یه کدی بنویسیم تا بتونه کلیژن اکتر ما رو به پلیر وصلش کنه. برای این کار دو راه داریم. ما اگر سفیر کلیژن رو انتخاب کنیم و از توی منوی دیتیلز بیایم پایین میبینیم که اینجا یه سری ایونت برامون تعریف کرده. برای شروع ما میتونیم روی On Component Begin Overlap کلیک کنیم. این میاد و واسه ما در واقع سطح برخورد و تعامل رو با کلیژن ما چک میکنه ببینه که آیا برخوردی با کلیژن صورت گرفته یا که نه. این یک راه واسه در واقع آوردن ایونت
begin overlap مربوط به این اسفیر بود. من اینو میام پاکش میکنم. راه دوم اینه که من اگر بیام اسفیر رو انتخاب کنم، روی ایونت گراف راست کلیک کنم، میبینم که دو تا گزینه اول در واقع ایونت ها و فانکشن هایی هستن که مربوط به این اسفیر کلیژن ما هستن. تمامی فانکشن ها و ایونت هایی که زیر این خط تیره هستش در واقع ایونت ها و فانکشن های جنرال آنریل انجین هستن که هر کدوم کاربرد خودشونو دارن. ما در ادامه خیلی با اینا کار خواهیم داشت. من دو راه دارم واسه این که در واقع on component begin overlap رو فراخوانی کنم. میتونم تایپش کنم و پیداش کنم. on component begin overlap پیدا شد واسه من. یا میتونم بیام از توی add event for sphere قسمت collision add on component begin overlap رو انتخاب کنم. این دقیقاً همونیه که ما با کلیک کردن روی این گزینه فراخوانیش کردیم. این نود دقیقاً چیکار میکنه؟ این نود میاد چک میکنه ببینه که آیا اوورلپ داره با کامپوننت دیگه ای؟ آیا اکتر دیگه ای باش در واقع اینتراکشن داره یا کامپوننت دیگه ای باش اینتراکشن داره؟ هر کدوم از این نودها یه کار خاصی انجام میدن که جلسات آینده خیلی از اینو زیاد میبینیم و قطعا بررسیشون میکنیم. چیزی که ما امروز میخوایم اینه که بیایم و از نود other actor تایپ کنیم cast to third person character. عملیات کست کردن میاد میگه که آقا بیا چک کن ببین این other actorی که داره با من اینتراکشن میکنه همین third personیه که من توی لولم دارم یا نه. اگر نباشه که خب کست فیل میشه و خب هیچ اتفاقی نمیفته. اما اگر باشه چه کاری واسه من میخواد انجام بده؟ میخوام افکت پارتیکلم و صدای آتیشم رو برای من پلی کنه. خب پس کاری که من میکنم اینه که میام یا از این پنل یا از این قسمت میام و متغیر مربوط به پارتیکلم رو میارم توی ایونت گرافم و چیزی که من میخوام get هست، یعنی میخوام بگیرمش و بذارمش اینجا، نمیخوام ستش کنم. اگر من get رو بزنم یه همچین نودی به ما میده و اگر set رو بزنم یه همچین نودی به ما میده. set برای اینکه شما نوع پارتیکل رو عوض کنید، هر چیزی که داخل این متغیر یا وریبل شما هست رو تغییرش بدید. من set رو نمیخوام، پارتیکل فایرم رو get میکنم و کاری که میخوام بعد از چک کردن این مرحله واسه من انجام بده اینه که فایر من رو اکتیویت کنه. اگر یادتون باشه ما اومدیم از اینجا و از قسمت دیتیلز اومدیم آتو اکتیویت رو غیر فعال کردیم. پس میام بذارید من متغیر رو پاک کنم و خود پارتیکل رو بیارم. پس میام از پارتیکل میگیرم و تاب کلیک رو ول میکنم، تایپ میکنم activate. میام و از در واقع پین مثبت کستمون میگیرم و اکتیویت رو بهش وصل میکنم. کامپایل رو میزنم، میرم توی لولم. اگر توجه کرده باشید بعد از اینکه ما اسفیر کولیژن رو به اکترمون اضافه کردیم، این اسفیر کولیژن توی مپمون هم قابل مشاهده هست. من واسه که یه مقداری ترتمیزتر بشه و از این حالت در واقع به هم ریخته در بیاد، میام و
اینا رو یه مقداری جابجاشون میکنم تا یکم از هم دیگه فاصله داشته باشن و این بهتر شد. حالا اگه من بیام دکمه پلی رو بزنم، زمانی که پلیر من توی محدوده کلیژن اکتر من قرار بگیره، آتیشش روشن میشه. این اکتر بعدی هم به همین صورت، این هم به همین صورت، این هم به همین صورت و میتونید یک در واقع مکانیک جذاب واسه لولتون به این صورت برای اکترها تعریف کنید. همین کار رو میام و مجددا با افکت صدا هم انجام میدم. میام میگم که افکت صدای من رو بعد از اینکه فایر رو اکتیویت کردی صداش رو هم اکتیویت کن. کامپایل میکنم، میام توی لولم پلی رو میزنم و از کنار هر کدوم از این اکترها که رد بشم، پارتیکل و افکت صدا با هم دیگه فعال میشن. شما توی قسمت ایونت گراف کلی کار میتونید انجام بدید. میتونید یک کلید معرفی کنید، تعریف کنید واسه این کار. میتونید واسه اینکه جذاب‌تر کنید گیم پلیتون رو، زمانی که مثلا از در واقع اون اکتر شما گذشتید و دیگه در حوالی اون اسفیر کلیژن نبودید، مجددا اون گابلت خاموش بشه و واسه این کار هم میتونید از همین قسمت اسفیر بیایید و on component end overlap دوباره دقیقا همین کارها رو همینجا انجام بدید و این دفعه به جای اکتیویت بیایید و دی اکتیویت رو انتخاب کنید. برای جلسه امروز فکر میکنم همینقدر کافی باشه. جلسه بعدی یه مقداری بیشتر ایونت گراف و کلاس دیفالت رو با هم دیگه چک میکنیم و یه توضیحی هم در رابطه با کانستراکشن اسکریپت خواهیم داشت. لایک و سابسکرایب یادتون نره. خیلی خیلی ممنونم که همراه کانال هستید. به زودی میبینمتون.